خب تصور کنید یک کتابی رو دستتون گرفتید با یه اسم واقعا دلهره‌آور، کتاب تبتی مردگان، که خب اسمش به تنهایی آدم رو میترسونه. احتمالاً انتظار داری با یه سری طلسم‌های باستانی و ارواح سرگردان و توصیفات ترسناک از دنیای بعد از مرگ روبرو بشی. ولی خب اگه به شما بگم این اصلاً یه کتاب درباره ارواح و مردگان نیست چی؟ اگه بگم این متن در واقع یه راهنمای به شدت مدرن و کاملا روانشناختیه و اتفاقا درباره اینه که شما همین الان تو همین لحظه در حال توهم زدن و هذیان گفتن درباره واقعیت زندگیتون هستین، واکنشتون چیه؟ احتمالاً خیلیا جا میخورن. این دقیقاً همون پارادوکس شگفت انگیزیه که ما قراره تو اپیزود اول پادکست احتمالاً 10 قسمتی از کاوش هیجان انگیز این کتاب امروز به اعماق سفر کنیم. درود، ما امروز میخوایم مفاهیم بنیادین این متن باستانی که اثری از کارما لینگپا هست رو زیر ذره‌بین ببریم که بر اساس ترجمه و تعلیمات مهران کندوری عزیز هم هست. توی این نسخه از کتاب واژه‌های کلیدی مثل باردو و ییدام اصلا ترجمه نشدن، یعنی به همون شکل سانسکریت یا تبتی رها شدن تو متن. مثلا کلمه گناه رو در نظر بگیر. وقتی تو فرهنگ غربی و مسیحی کلمه گناه رو میشنویم، ذهن فوراً با مفاهیمی مثل گناه نخستین و تقصیر و شرم و ذات آلوده درگیر میشه و در نهایت مجازات. اما در آموزه های شرقی به دنبال منشأ و علت بنیادین گناه و رنج هستن و کشف کرده این از ایمان و اعتقاد به خود یا من به عنوان مرکز هستی است. و تو آیین بودایی رنج انسان اصلا ناشی از یه ذات خراب یا خشم الهی نیست. تو این سیستم فکری گناه صرفا پیامد مستقیم جهل و نادانیه. پس یعنی به جای اینکه به شما بگن تو ذاتاً انسان بدی هستی و باید به خاطر کارها تو آتیش بسوزی، میگن تو فقط به شدت گیج شدی و واقعیت رو اشتباه فهمیدی. جدا شدن از تهیگی روشنایی روشن است. تو بودیسم تبتی مفهوم ییدام کاملا درونی و روانشناختیه. ییدام تجلی استعدادهای نهفته و نیروی روانی و ماهیت بنیادین خود شخصه. یه آینه از درون شماست که به شکل نمادین مجسم میشه تا بتونید با اون بخش از روان خودتون ارتباط برقرار کنید. کلمه باردو هم به معنی مرحله میانین هست و انگار تو این کتاب مستقیما از کتاب‌های زیگموند فروید یا کارل یونگ استفاده شده. کلماتی مثل روانجندی و پارانویا یا همون دشمن پدری. وقتی کتاب میگه زندگی عادی ما و تمرکز روی خود یه نوع روانجندیه، منظور متن اصلا آسیب شناسی روانی به اون معنی بالینی و پزشکی کلمه نیست. اونا نمیگن که انسان بیماری روانی هن و که نیاز به بستری شدن دارن. اونا از واژه روانجندی استفاده میکنن تا نشون بدن وضعیت طبیعی ذهن ما چقدر محدود و شرطی شده و واکنشیه. وقتی ذهن شما دائما درگیر ترس از آینده و حسرت گذشته است و مدام داره تلاش میکنه تا از تصویر خیالی من محافظت کنه، شما دنیا رو اون گونی که واقعا هست تجربه نمی کنی. یعنی یه جورایی توهم میزنیم. شما دنیا رو از فیلتر برونفکنی های شخصیتون و تعصباتتون میبینید. جهان بیرون کاملا واقعی و سر جای خودشه، اما اون چیزی که شما درک میکنین یه نسخه تحریف شده و رنگامیزی شده توسط ایگوی شماست. این تحریف مداوم واقعیت همون چیزیه که اونا روانجندی مینامند. پس دنیای بیرون یه توهم جادویی نیست. این فیلتر نگاه منه که واقعیت رو میچرخونه و یه دنیای ذهنی غیر واقعی میسازه. برای اینکه این فیلتر رو بشکنیم قاعدتاً اول باید بفهمیم این توهم اصلا چطور ساخته میشه. توی یادداشت‌های این کتاب به یه سیستم خیلی دقیق و کالبدشکافانه به اسم نظام 5 اسکنده یا 5 جزء اصلی اشاره شده.
نظام 5 اسکنده در واقع تشریح مرحله به مرحله همین فرایندیه که یه تجربه ساده رو تبدیل میکنه به یه زندان خودساخته. کلمه اسکنده به معنای توده یا گروه یا عوامل روانشناختیه و این فرایند ساخت ایگو طی 5 مرحله رخ میده. خب بریم سراغ مرحله اول. مرحله اول شکل، صورت یا همون روپه هست. روپه به زبان سانسکریت. این دقیقاً همون لحظه آغازین ایجاد فردیت، زمانی که ذهن یه خط فرضی میکشه و تجربه رو به دو بخش مجزای من درونی و دنیای بیرون تقسیم میکنه، یا عینی و ذهنی. میخوام از یه مثال امروزی استفاده کنم. فکر کنید دارید با یه هدست واقعیت مجازی یا VR بازی میکنید. تمام این فرایند 5 مرحله‌ای اسکنده دقیقاً شبیه تجربه شما با این هدسته. مرحله اول یا همون صورت دقیقاً همون لحظه‌ایه که هدست رو میذارید رو سرتون و ناگهان دید شما از دنیای فیزیکی اتاق قطع میشه. شما یه مرز بین خودتون و محیط کشیدید. خب حالا میریم سراغ مرحله دوم که احساس یا ودانا نام داره. به محض اینکه این جدایی تو مرحله اول شکل گرفت، اول خود تازه متولد شده یه واکنش کاملا غریزی و کور و انفعالی به محیط نشون میده. یه حس مبهم از علاقمندی یا بیمیلی یا حتی بی‌تفاوتی. تو مثال هدست این میشه همون وقتی که تو اون دنیای مجازی رو لبه یه آسمون خراش ایستادین و ناگهان یه احساس سرگیجه مبهم و غرق شدن تو معدتون میپیچه. یه واکنش کاملا درونیه. بعد وارد مرحله سوم میشیم، ادراک یا سمجینا. ایجاد اون واکنش انفعالی تبدیل میشه به یه واکنش فعال. شما انگیزه ها رو درک میکنید و آگاهانه به سمت جذب چیزهای خوشایند یا دفع چیزهای ناخوشایند حرکت میکنید. پس تو بازی هدست این میشه همون لحظه ای که یه شمشیر میبینین و دستتون رو دراز میکنید تا اون شمشیر مجازی رو بردارین. یعنی یه واکنش کاملا فعال به یه محیط غیر واقعی. مرحله چهارم مفهوم سازی یا سمسکاراست. اینجا دیگه ذهن شروع میکنه به داستان سرایی. چیزایی رو طبقه بندی میکنه، روشون اسم میذاره، تفسیر عاطفی میتراشه و در نهایت الگوهای شخصیتی شما و کرمه رو شکل میده، که همون زمانیه که ذهن ما شروع میکنه به داستان سرایی و میگیم من یه قهرمانم تو این بازی که باید زنده بمونه و دشمنا رو نابود کنه. من دارم یه هویت مجازی برای خودم میسازم و این هویت ما رو میبره به ایستگاه پنجم و آخر، آگاهی یا به زبون سانسکریت ویجینیانه، که تمام ادراک حسی و ذهنی رو ترکیب میکنه. تو این مرحله نهایی اون مفهوم خود به یه جهان کاملا بسته و مستقل تبدیل شده. شما دیگه تو دنیای واقعی زندگی نمی کنین، بلکه توی توهمات و تصاویر برون فکنی شده خودتون محبوس شدین. این همون لحظه ترسناکیه که شما بعد از چند ساعت بازی مداوم با هدست کاملا یادتون میره که اصلا هدست رو سرتونه. شما اون پیکسلای دیجیتالی رو به عنوان تنها واقعیت موجود میپذیرین و تمام ترس ها و استرس ها و شادی هاتون کاملا بر اساس همون کدای کامپیوتری شکل میگیره. شما توی بازی گم شدین. این دقیقا همون چیزیه که متون بودایی سعی دارن توضیحش بدن. رنجای شما تو اون دنیای مجازی برای خود شما کاملا واقعی هستش، چون کاملا فراموش کردید که هدست رو سرتونه. پس کل هدف اینه که یادمون بیاد یه هدست رو سرمونه. آموزش بنیادین کتاب تبتی مردگان اینه که به ما یاد بده چطور این هدست رو تشخیص بدیم، برون فکنی های شخصیمون رو بشناسیم، این توهم رو متلاشی کنیم و مفهوم خود رو تو نور حقیقت منحل کنیم. پس فرض کنیم من متوجه شدم هدست رو سرمه، حالا چه اتفاقی میفته؟ تو بخش دیگه ای از کتاب به یه مفهومی پرداخته شده که اسمش کیمیاگری ذهنه. تبدیل شدن 5 زهر به 5 فرزانگی.
5 جزء اصلی روانشناختی در حالت سردرگم یا غافل ذهن یا همون 5 زهر عامل روشن شدگی می کردند. چطور ممکنه احساسات به شدت مخرب ما مثل خشم سوزان یا حسادت ویرانگر دقیقاً همون ابزار رسیدن به خرد و روشن شدگی ما باشن؟ چطور یه احساس سمی میتونه توی یه لحظه به خرد تبدیل بشه؟ برای درک این مکانیزم اول باید یه اصل اساسی رو بپذیریم. انرژی تو ذات بنیادین خودش کاملا خنثی، بیرنگ و خالصه، یعنی نه خوب نه بد. این انرژی تو تعالیم بودایی انرژی طبیعت بودا نامیده میشه. مشکل اصلا از انرژی نیست، مشکل از اون فیلتر ایگو، سمساره یا همون هدست واقعیت مجازیه. پس وقتی این انرژی از فیلتر من عبور میکنه خراب میشه. وقتی این انرژی خالص از فیلتر ذهن ترسیده و شرطی شده عبور میکنه دوچار یه جور شکست نوری میشه و خودش رو به شکل 5 زهر یا همون سموم عاطفی نشون میده. راز بزرگ این کیمیاگری اینه که شما اصلا نباید خشم یا حسادت خودتون رو سرکوب کنید یا بکشید. نباید باهاشون بجنگیم، قرار نیست چیزی رو نابود کنیم. فقط کافیه اون فیلتر من رو از سر راه برداریم. به محض حذف ایگو اون انرژی محبوس شده آزاد میشه و ذات واقعی خودش رو نشون میده که همون 5 فرزانگی تو قالب ماندالای 5 تتاگته هست. تتاگته در لغت به معنی چنین رفته است. به بیان دیگه میشه گفت اون که با جوهر اون چه هست یکی شده. این واژه تتاگته مترادف با بودا یا بیدار شده و جینا یا فاتح است. خب پیش از اینکه از روی این ماندالا سریع عبور کنیم بیاین هر کدوم از این 5 بخش رو با دقت موشکافی کنیم تا دقیقاً بفهمیم این تبدیل چطور رخ میده. از مرکز ماندالا شروع کنیم. تو مرکز تتاگتهی به نام ویروچنه قرار داره. خب زهر اون چیه و چطور تبدیل میشه؟ زهر بنیادی تو مرکز جهل و نادانیه، اما دقت کنین نه به معنای کمبود اطلاعات یا سواد. جهل اینجا یعنی محدود کردن عمدی دیدگاه، یعنی چشم بستن به خود و نادیده گرفتن وسعت واقعیت برای اینکه احساس امنیت کنیم. یه جور پنهان شدنه و تمام سموم از این میان. حالا وقتی ایگو یعنی اون نیرویی که مدام سعی توی محدود کردن جهان داره حذف میشه، این جهل تبدیل میشه به فرزانگی فضای بیکران و همه جا نافذ. یعنی ذهنی که تا قبل از این خودش رو توی یه قوطی کبریت حبس کرده بود تا احساس امنیت کنه، وقتی دیوارهای قوطی رو برمیداره ناگهان متوجه میشه که همیشه بخشی از فضای بی نهایت بوده. خب حالا بریم به سمت شرق ماندالا. اونجا تتاگته اکشوبیه قرار داره و زهر او خشم یا نفرته. این یکی خیلی جالبه. چطور ممکنه خشم تبدیل به خرد بشه؟ خب بیایید ببینیم خشم تو واقعیت چیه. اگه دقت کنین خشم یه تمرکز بسیار شدیده، تیز و یه وضوح بی‌نظیره. وقتی عصبانی هستین تمام حواس شما روی یه نقطه متمرکز میشه و هیچ حواس پرتی ندارین. آدم فوکس میکنه. این یه انرژی خارق العاده است. اما چون با فیلتر ایگو ترکیب شده این وضوح تبدیل به یه سلاح میشه برای تخریب دیگری یا دفاع از خودتون. پس مشکل اون حالت دفاعی و هجومی ایگوست. حالا تصور کنین میل به آسیب زدن و دفاع از من رو از خشم بگیرین، چه چیزی باقی میمونه؟ درسته، فقط همون تمرکز، همون وضوح شفاف و تیز. این خشم تبدیل میشه به فرزانگی آینگون، مانند آینه شفاف که همه چیز رو دقیقاً همونطور که هست با وضوح کامل و بدون قضاوت بازتاب میده. پس خشم در واقع همون وضوح ذهنیه که تبدیل به سلاح شده بود. اگه سلاح رو زمین بذاریم فقط یه آینه شفاف باقی میمونه. این زاویه دید کاملا جدیدیه برای من. بسیار خوب، تو جنوب ماندالا چه میگذره؟
اونجا تتاکته رتن سنبوه حضور داره و زهر اون غروره. شما که الان داری میشنوی به غروری فکر کن که وقتی تو محل کار ترفیع میگیری یا موفقیتی کسب میکنی بهت دست میده و باعث میشه از بالا به بقیه نگاه کنی. خب این غرور چطور به خرد تبدیل میشه؟ انرژی پنهان توی غرور توانایی تشخیص ارزش و قناعت تو چیزهاست. شما متوجه یه ویژگی با ارزش شدید، اما ایگو وارد عمل میشه و میگه این ارزش فقط متعلق به منه و من از بقیه بهترم. همون حس برتری جوییه. حالا وقتی این انحصار طلبی و فیلتر خود برتربینی رو حذف کنی، اون انرژی تشخیص ارزش تو تمام جهات پخش میشه. شما به فرزانگی متانت و برابری میرسید، یعنی توانایی دیدن ارزش برابر و غنای درونی تو تمام موجودات و اتفاقات هستی. شما دیگه نیازی نداری برای احساس ارزشمندی دیگران رو کوچیک کنین، چون ارزش رو توی همه چیز میبینین. حالا بریم به غرب ماندالا. تتاگته آمیتابه، زهر اون یکی از آشناترین سموم انسانیه. شهوت، میل و ولع، یه نیاز سیری ناپذیر برای چنگ انداختن و تصاحب کردن. مکانیسم تبدیل این یکی چیه؟ شهوت و ولع تو هسته مرکزی خودشون فقط میل بسیار شدید به ارتباط برقرار کردن، یکی شدن و کشش به سمت چیزی خارج از خودتونه. این یه انرژی پرکشش و گرمه، پس ذاتش ارتباطه. اما وقتی ایگو هدایتتون رو به دست میگیره، این میل به ارتباط تبدیل میشه به میل به تصاحب و بلعیدن. شما میخواهید اون شخص یا اون شی رو کلا مال خودتون کنید. وقتی نیاز خودخواهانه برای تملک رو حس کنین، اون انرژی گرم ارتباط دست نخورده باقی میمونه و تبدیل میشه به فرزانگی تشخیص و شفقت. شما با دیگران عمیق‌ترین ارتباط رو برقرار میکنین، اما بدون اینکه بخواین اونا رو تغییر بدین یا تصاحب کنید، که این میشه همون عشق بدون قید و شرط، شفقت خالص. پس شهوت عشقیه که میخواد ببلعه و شفقت عشقیه که میخواد آزاد بذاره. قشنگ نیست؟ و در نهایت میرسیم به شمال ماندالا. تتاگته آموگاسیدی از خاندان کرمه یا کردار. زهر اون حسد و جاه طلبی سیرین ناپذیره. حسادت چجوری کیمیاگری میشه؟ ببینین، حسادت یه انرژی خیلی پرتحرک، پرسرعت و معطوف به عمله. کسی که حسادت میورزه دائما در حال مقایسه و حرکت و تلاش برای پیشی گرفتنه. این یه موتور محرکه خیلی قدرتمنده. واقعا حسادت موتور آدم رو روشن میکنه. حالا اگه ایگو رو، یعنی اون بخشی که از موفقیت دیگران رنج میبره و فقط برای خودش موفقیت میخواد، از این موتور جدا کنی، چی میشه؟ اون انرژی عظیم عملگرایی آزاد میشه و به فرزانگی انجام کامل اعمال تبدیل میشه. یعنی نیروی خالص و سریع و بی‌نقص برای به ثمر رسوندن کارها و ایجاد تغییرات مثبت تو جهان. اما دیگه نه برای رقابت با دیگران، این بار برای منفعت تمام هستی. این 5 تتاگته مردانه همگی در کنار وجوه مؤنث خودشون هستند. این ترکیب در واقع نماد کامل شدن فرایند بیداریه. تو این سنت انرژی مردانه نماد خرد و کیفیت‌های متعالی و درک عمیقه که همون 5 فرزانگی ها هستن. انرژی مؤنث نماد عنصر بارور کننده و تجلی بخش و عملگرایانه تو جهان مادیه. پیام این نمادگذاری اینه که خرد یا همون انرژی مردانه اگه فقط تو ذهن بمونه و تو جهان مادی متجلی نشه، کاملا بیفایده و ناقصه. پس باید به عمل در بیاد که اون انرژی مؤنثه.
بیداری واقعی زمانی رخ میده که خرد و عمل با هم یکی بشن تا فرد بتونه به صورت فعالانه تو جهان حضور پیدا کنه. خب دوستان، ببینین ما از ابتدای این اپیزود متوجه شدیم که روزمرگی های ما میتونه نوعی توهم روانجندانه باشه. بعد هدست واقعیت مجازی رو سرمون گذاشتیم تا مکانیسم شناخته شدن ایگو رو بفهمیم و قدم به قدم دیدیم که چطور زرها میتونن به خرد تبدیل بشن و مسیر خیلی جذابی رو طی کردیم. حالا میخوام یه چرخش نهایی تو بحث امروزمون داشته باشم. با تمام این تفاسیر یه راز بزرگ روشن میشه، اینکه کتاب تبتی مردگان اصلا و ابدا درباره مرگ نیست. این همون غافلگیری بزرگ این کتابه. نکته حیرت انگیز اینه که شخص بودا هرگز درباره اینکه دقیقاً بعد از مرگ چه اتفاقی میفته سخن مستقیمی نگفته. میدونی چرا؟ چون اون معتقد بود بحث درباره زندگی پس از مرگ هیچ کمکی به درک واقعیت تو زمان حال نمیکنه و فقط یه حواس پرتی ذهنی دیگه است. و آموزش تناسخ 6 گونه هستی و مرحله میانی باردو که در میون اونهاست اشاره بسیار به همین زندگی داره و این یه پرسش مهمی رو به میان میاره. اگه این کتاب درباره مرگ نیست، پس چرا تو سنت تبت اون رو برای بالین اشخاص در حال احتضار یا کسایی که تازه درگذشتن میخونن؟ دلیلش اینه که خوندن این کتاب در واقع یادآوری اینه که اون شخص طول حیاتش چجوری زندگی کرده و ما که هنوز زنده ایم چجوری باید زندگی کنیم. پس این کتاب برای زنده هاست، نه مرده ها. آموزش هایی مثل حالت میانی باردو یا رویارویی با خدایان خشمگین و صلحجو استعاره هایی از همین زندگی، همین لحظه و همین نوسانات روانی فعلی ما هستند. این کتاب یه دستورالعمل فوری برای بیدار شدن تو همین ثانیه است، پیش از اینکه زمان به پایان برسه. این بیدار کننده ترین پیامیه که میشه از یه متن باستانی دریافت کرد. حالا میخوام مستقیما با شما که تا این لحظه تو این کاوش عمیق همراه من بودین صحبت کنم و یه چالش فکری براتون مطرح کنم که فراتر از بحث‌های امروز ماست. دفعه بعد که تو ترافیک خیابون، تو محیط کار یا تو روابط شخصیتون احساس خشم شدیدی کردید که میخواست شما رو منفجر کنه، یا زمانی که حسادت مثل خوره به جونتون افتاد یا غرور باعث شد از بالا به کسی نگاه کنید، به جای اینکه خودتون رو سرزنش کنید یا بلافاصله تسلیم اون احساس بشین، فقط یه ثانیه مکث کنید. این مکث خیلی کلیدیه. یادتون بیاد که این احساس سمی فقط یه انرژی خالص و قدرتمنده که تو فیلتر تنگ هدست واقعیت مجازی شما گیر کرده. از خودتون بپرسید اگه من امروز تو همین لحظه عینک ایگو و نیازم به دفاع از خودم رو از چشم بردارم، اون خشم سوزان یا اون حسادت آزاردهنده من قراره به کدوم خرد و فرزانگی درخشان تو زندگیم تبدیل بشه؟ آیا خشمم قرار آینه شفاف بشه؟ آیا حسادتم قراره یه موتور متحرکه برای ساختن جهان بهتر تبدیل بشه؟ پاسخ به این سوال مسیر بیداری شما خواهد بود. از اینکه تو این کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با من همراه کردین بی نهایت سپاسگزارم. اگه این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنین و با دوستاتون به اشتراک بگذارین و کانال رو سابسکرایب کنین تا اپیزود بعدی کتاب تبتی مردگان عینک‌های واقعیت مجازیتون رو خاموش نگه دارین. بدرود.